اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. سلام و صلوات و درود و رحمت و خیرات و مغفرت و برکات الهی بر همه شما عزیزان. خب در جلسه گذشته در مورد مراتب نفس انسان 4 مرتبه رو خدمت عزیزان عرض کردیم: مرتبه جمادی، گیاهی، حیوانی و عقلی یا همون فرشته‌ای. مرتبه 5 رو قبل از اینکه بریم یه تمرین برای جا افتادن این 4 تا بخش انجام بدیم تا بتونیم یه مقدار محکمتر وارد بخش فوق عقلی یا بحث فوق تجرد یا مرحله انسانی بشیم. ببینید، من سوال میکنم شماها بگید درسته یا غلط. هم یک کلمه فقط، زیاد زحمت نمیدم بهتون. ببینید، ما تو این 4 مرحله به هیچ وجه ملاک انسانی نداریم، یعنی ما نمیتونیم انسان رو با هیچ کدوم از این 4 مرحله بسنجیم یا قیمت بدیم. گزاره ها رو من میگم، شماها فقط بگید درسته یا غلط. هرچی انسان پولدارتر باشه انسان تره. کسانی که زیباترند انسان ترند. کسایی که بچه دار میشن انسان ترن. کسانی که غذاهای بهتری میخورند با شرافت ترن، انسان ترن. رئیس جمهور انسان تر از وزراست. وزرا انسان تر از استاندارا هستن. خب دکترا انسان تر از ارشدان. مجتهدین انسان تر از طلبه های سطح 4 هستند. مرجع تقلید انسان تر از سایر مجتهدینه. پس ببینید، ما اینجا به هیچ وجه ملاک انسانی نداریم. خیلی هم راحته، همه هم میتونن جوابشو بفهمن. اساسا ما تو هیچ کدوم از این کمالات 4گانه ملاک انسانی نداریم. همشون شریفن، ارزش دارن، کمال هستن، نورانی هستن، خیلی قیمتی هستن. انجامشون هم عبادته. ولی سطح انسانی نیستن. اینا هیچ کدوم سطح انسانی نیستن. خب بریم سراغ مرتبه 5 یا مرتبهش میگن اصطلاحاً، چون مرتبه 4مون عقله، مرتبه 5مون ما با داشتن عقل با فرشته ها یکی میشیم. در مرتبه فوق عقل اونجا هست که از فرشته ها جلو میزنیم، یا فوق تجرد، چون فرشته ها در مقام تجرد هستند، تجرد تام هستند. با در مقام فوق تجرد قرار داریم. در مقام فوق تجرد انسان کادرها رو میشکنه. در مقام تجرد شما کادر دارید. مثلا وقتی میگید 2 تا 4 تا، این 2 تا 4 تا الی یوم القیامت 2 تا 4 تاست. درسته یه حقیقت عقلانیه، یه حقیقت مجرده، اما دانش از جنس دانشه، اما کادر داره. یعنی هیچ وقت 2 تا 5 تا دیگه نمیشه، هیچ کادر شکسته نمیشه. هیچ کدوم از فرمول ها و قواعدی که شما در دانش کسب میکنید از کادر خودش دیگه در نمیاد. عقل بسته است و محدودیت داره، حدش مشخصه. اما در فوق عقل شما کادرها رو میشکنید، یعنی اساسا دیگه حد وجود نداره. در مراتب فوق عقلی انسان با هیچ کادری نمیتونه، با هیچ محدودیتی نمیتونه سازگار بشه. اصلا انسان کلا در بخش فوق عقلانی فقط پروازهای برد بلند داره، یعنی نامحدود طلب میشه، بی نهایت طلب میشه. علم رو بی نهایت میخواد، لذت رو بی نهایت میخواد، زیبایی رو بی نهایت میخواد، عمر رو جاودانه میخواد، قدرت رو بی نهایت میخواد و اساساً زیبایی، کمالات، خوبی ها، هر چی که میخواد رو انسان در این بخش بی نهایت میطلبه. طلبش طلب بی نهایت. طلب هم معنا داره از نظر وجود شناسی. شما وقتی میگید طلب هر چیزی قاعده داره. ما 5 قانون داریم در طلب.
اولین قانون این هستش اگر چیزی رو میطلبی مطلوب وجود داره. یعنی طلب معدوم مطلق محاله، بالاخره وجود داره که طلب درش ایجاد میشه. طلب یک امر حقیقی است، ما چیزی رو میطلبیم. پس اگر میطلبیم طلب و تشنگی نسبت به چیزی وجود داره، اون چیز وجود داره. یک. دو، طلب هر چیزی نشان دهنده سنخیت با اون چیز هست. اگر ما چیز باهاش سنخیت نداشته باشیم طلبی نداریم نسبت به او. اگر بین طالب و مطلوب همیشه سنخیت وجود داره. این نکته خیلی مهمه. مثلا شما هیچ وقت هوس نمی‌کنید دستمال کاغذی بخورید، چوب بخورید. اگه چیزی میطلبید بخورید باید باهاش سنخیت داشته باشید. گوشتون چیزی که سنخیت داره میشنوه، چشمتون چیزی که سنخیت داره میبینه. تناسب باید بینشون برقرار بشه. 3. طلب هر چیزی نشان دهنده بهره برداری قبلی از اون چیز هست. یعنی قبلا به نحوی ما با این آشنا هستیم. مثل اینکه امروز من به شما میگیم که قراره امروز از شما با یک میوه پذیرایی کنیم، اما میوه‌ای که شما تا به حال نخوردید. شما توقعتون از میوه مشخصه دیگه چی. وقتی میوه یعنی یک گیاهی هست که قراره بیاریم و تا به حال نخوردید. مثلا فرض بفرمایید میگیم امرود. شما مثلا اونا که هند رفتن مثلا میگن امرود، یا مثلا انبه قبلا کسی انبه نمیشناخت. مثلا کیوی تا مثلا 30 سال پیش تو ایران شناخته شده نبود. کیوی میگیم حالا چیه، بیارید ببینیم چی هستش. وقتی میگیم میوه، شما چون میوه رو به شکل کلی قبلا برداشت کردید تقریبا میدونید چیه. میگیم امشب قراره به شما یه میوه‌ای بدیم که تا به حال نخورید. انسان درش این هوسه و طلبه ایجاد میشه به صورت کلی ولی نمیدونه چیه. 4. طلب هر چیزی نشون دهنده تجربه و بهره برداری قبلی از اون چیز هست. یعنی وقتی میگیم شما هوس آناناس رو زمانی میکنید که قبلا آناناس خورده باشید، یا کیوی رو، یا نمیدونم انبر رو، یا هلو رو. اگه قبلا تجربهش رو نداشته باشید هوس اون میوه امکان پذیر نیست. و اگه یه چیزی رو هوس میکنید و طلب میکنید یعنی قبلا چشیدیدش که هست. پس وجود داره، سنخیت باش دارید، به طور کلی میشناسیدش، تجربهش کردید. 5مین چیه؟ بگید. 5مین کمال ظرفیته. اگر طلب چیزی رو میکنیم ظرفیت داریم. وقتی ظرفیت وجود نداره طلبی هم نیست. مثل الان بگم میخوام برای شما شام بیارن، میگم ما مثلا ساعت 1 غذا خوردیم، 2 غذا خوردیم، الان طلبی نداریم. ولی 9 شب چرا؟ 9 شب برای اون غذا بدید، طلب داریم. طلب اگر وجود داره یعنی یه ظرفیت وجود داره. همه انسان ها طلب بی نهایت رو دارن بدون استثنا. هیچ انسانی رو شما در تاریخ پیدا نمی‌کنید که از بی نهایت طلبی بدش بیاد یا اصلا دور باشه از بی نهایت طلبی. همه بی نهایت رو دوست دارن. علم بی نهایت، قدرت بی نهایت، لذت بی نهایت، کمال بی نهایت، عمر جاودان. انسان اساساً از محدودیت متنفره، چون ساختارش اینجوری است که حالا بعد راجع به ساختار سخن خواهیم گفت. وقتی میگیم بی نهایت وجود داره یعنی کمال بی نهایت، پس ما یه وجود بی نهایتی داریم که همه کمالات رو با هم داره که انسان دوستش داره. چون چند تا بی نهایت که نمیتونیم داشته باشیم. وقتی میگیم یه وجود، از کجا شما میگید یه وجود چند تا وجود نیستن؟ چون بی نهایت نمیتونه بیشتر از یکی باشه. وقتی بی نهایت بشه 2 تا، هر کدوم همدیگه رو محدود میکنن. ما 2 تا بی نهایت نمیتونیم. بی نهایت یکیه، ذاتاً یکیه. پس ما یک بی نهایت داریم که نفس انسان میطلبتش و همه کمالات رو با هم داره. این بی نهایت رو که بعداً در مورد اثباتش با هم انشالله جلسه خواهیم داشت. این بی نهایت رو اصطلاحاً بهش میگن الله تبارک و تعالی. انسان در بعد فوق عقلانی و فوق تجردش عاشق اللهه. همونطور که امام فرمود رئیس جمهور آمریکا هم عاشق خداست. یعنی چی عاشق خداست؟ یعنی موحده. ایشون رئیس جمهور آمریکا هم عاشق خداست ولی نمیفهمدش. اگه انسان بفهمه اون بی نهایتی که عاشقشه یک وجود و هستی بی نهایت به اسم الله در بخش 5، دیگه نمیره دنبال چیزی دیگه. ولی وقتی نفهمدش بی نهایت طلبیش چجوری میتونه ارضا بکنه؟ میاد توی 4 مرحله پایینی. یعنی بی نهایت طلب میشه در پول،
در کمالات جمادی، در کمالات حیوانی و در کمالات علمی. تو اینجا بیاده میکنه. امپریالیسم عبارت است از بی‌نهایت طلبی انحراف شده، منحرف شده. وقتی که بی‌نهایت طلبی منحرف میشه از روند بی‌نهایت حقیقی، شما یه بی‌نهایت حقیقی که بیشتر نداره اون اللهه. وقتی از انسان از طلب بی‌نهایت حقیقی منحرف میشه، میره سراغ ظهورات این بی‌نهایت، یا کمالات جمادیه یا گیاهیه یا حیوانیه یا علمیه یا همشون. این میشه امپریالیسم، یعنی یک بی‌نهایت طلبی منحرف. و حالا که اینجوری میشه دیگه ما ظلم و ستم و استکبار و تجاوز و تعدی و همه چی به وجود میاد از اون بی‌نهایت طلبی منحرف شده. پس انسان در تمام وجودش 5 نوع معشوق یا اله داره: الههای جمادی، الههای گیاهی، الههای حیوانی، الههای علمی، اله انسانی. گزاره لا اله الا الله مربوط به این بخش از انسان هستش. اینو خوب دقت کنید. لا اله الا الله این مال بخش انسانه، نه هر انسانی. شما به دختر 5 ساله نمیتونی بگی ای کار خوب کنی شوهرت میدم، اصلا ذوقی نداره. یا پسر 5 ساله بگی اگه فلان کار خوب کنی زنت میدم، اصلا خوشش نمیاد، چون اصلا کلی هم ناراحت بشه. چرا؟ چون بلوغ مربوط به اون کمال رو الان این نداره. این بچه تو مرحله چیه؟ تو مرحله جمادی و که اگه مثلا فلان کار خوب کنی بده یه شکلات میدم، یه اسباب بازی میدم، یه چیزی میدم، خوشش میاد. ولی اگه بخوای یه چیزی که تو موضوع بخش حیوانی است بهش بگید اصلا لذت نمیبره، چون بلوغ اون بخش طلب نداره اصلا الان. پس طلب معلول بلوغ اون بخش هستش. اگه بخشی بالغ شد طلبش هم داره. این وقتی که بلوغ پیدا میکنه حالا میطلبه. در غرب، من حالا تو غرب زندگی کردم، بعضی از مدارس تو اروپا 3 ابتدایی پسرا باید حتما کاندوم داشته باشن، دخترها حتما قرص ضد بارداری دارن تو مدارس 3 ابتدایی. چرا؟ چون این مادر تو فضای سکس اصلا زندگی کرده، ژن سکسش فوق العاده قویه و بعد تو این ژن سکس ازدواج میکنه، 9 ماه بارداری با همه این تصاویر آشناست. این بچه وقتی که به دنیا میاد دائما فضای سکس رو داره میبینه و تجربه میکنه، اصلا یه چیز عادیه. برای همین شما دخترای 9 ساله آمریکای اروپایی رو بخواید ببینید با 9 ساله های ما خیلی فرق میکنن. هیکلشون مثل دخترای عرب قدیم که مثلا میگن پیغمبر با دختر 9 ساله ازدواج کرد. 9 ساله اون موقع که مثل 9 ساله الان ما نیست که کارتون با شکلاتش دیر بشه بزنه زیر گیر. 9 ساله اون موقع یه زن کامل بوده. الان مثل دختر پسر اروپایی. الان دخترای 9 ساله اروپایی فیلم پورن بازی میکنن. مثلا موضوع فیلم پورن هستن 9 سال به بالا. خب این چون بلوغش زیاده، یعنی انقدر تغذیه شده، بلوغ زودرس داره. چون بلوغ زودرس داره طلب سکس هم داره. چیزی که الان تو اتفاق افتاده تو نابرکتی این اینترنت تو فضاهای ایرانی، ما الان سن بلوغمون به جای 15 سال رسیده به 12 سال. نوع پسرای ما الان 12 سال دیگه متاسفانه بلوغ جنسی پیدا میکنن. بعضیا که زودتر هستن این بلوغو پیدا میکنن، چون ما به حال تو مشاوره زیاد داریم اینا. دخترامون هم همینطور. این فاجعه است اتفاق. چرا؟ چون داره از طریق اینترنت تغذیه میشه و به بلوغ میرسه. انسان وقتی که به بلوغ انسانی رسید الله رو میخواد. اما اگه انحراف پیدا کرد به بلوغ انسانی نرسید، بی‌نهایت طلبیش رو در یک بخش دیگه ادامه میده. این خوب توجه کنید. وقتی یه انسان به طور طبیعی بالغ شد، یعنی بخش فوق عقلی رو عقل رو طی کرد، رسید به بخش فوق عقلی، فهمید انسانه، فهمید زن نیست. دقت کنید، دستان ببینید، فهمید عقل نیست، فرشته نیست، فهمید خانوم نیست، آقا نیست، اینا مال بخشای پایینی و زمینیشه. فهمید بدن نیست و جسمم نیست. اگه اینو فهمید که انسانه و حالا فهمید که لا اله الا الله، اون موقع تازه میتونه خودش شهادت بده. شهادت تو این مرحله است، اطلاعات دیگه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا
شریک له. اطلاعات نیست. دین ما هم شهادت رو قبول میکنه، یعنی شخص باید همون معرفت هست. شهادت منشأش معرفته. یعنی شخص معرفت پیدا کرد خود شهادت میشه. الان به دختر میگید مثلا ما یه دختر اردن پیشم برای اینکه مشاوره حدود 7-8 سالش بود، این گریه میکرد که افسردگی پیدا کرده بود. اردش مادرش رو گفتم چیه؟ گفتش که من دوست ندارم بزرگ شم. گفتم خب چرا نمیخوای بزرگ؟ گفت خب مجبورم ازدواج کنم. گفتم خب ازدواج کنی چی میشه؟ گفت خب پدر مادرم جدا میشن، من دوست ندارم مادرم جدا بشن. این الان تو این چون بلوغ نداره نمیفهمه، یعنی فکر کنه ازدواج یعنی جدا شدن از کی؟ پدر مادر، از دست دادن پدر مادر. گفتم خب برای من بهت قول بدم ازدواج نکنی، شوهر نکنی، حله؟ گفت حله. گفتم خب پس من قول میدم اینا جلو مادرت پدرت قول میدم که تو ازدواج نمیکنی، همینجوری میمونی پیش پدر مادرت. خیلی خوشحال آروم شد و رفت. چند سال بعد این دختر شده بود 17 سال و نیم. دیدم با مادرش اومدن دفتر ما که اومدیم برنامه بگیریم، یه خواستگار اومده برای دخترم، اومدیم برنامه ازدواج بگیریم، آشنایی و تستای ازدواج اینا. به دختره گفتم قرارمون خراب شد دیگه، قرار داشتیم که تو ازدواج نکنی، زدی زیر قولت. گفت استاد شوخی نکن دیگه. ببین این الان وقتی که اینو میگه یعنی چی شده؟ چی شده؟ بالغ شده. حالا شما دیگه نمیتونی جلوشو بگیری. خب خود شهادت میده، وجودش داره شهادت میده، وجودش داره شهادت میده، همسر میخواد. شما بگو نمیخوای، لازم نداری، بالغ نشدی تو، حالا بذار لیسانس تو بگیری، حالا برو سربازی. خب بی خوده. این هم داره وجودش داد میزنه که همسر میخواد، شهادت داره میده. انسان به محض که بلوغ انسانی پیدا کنه میگه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له. ولی اگه نگه یعنی هنوز بالغ نشده. وقتی نیاز نداره به الله، دلتنگی نداره، احساس نیاز به الله نمیکنه، این آدم ممکنه الان 60 سالش 70 سالش باشه، بلوغای دیگه داره، بلوغ علمی داره، بلوغ بخش حیوانی داره، اما بلوغ انسانی نداره، چون احساس نیاز به کسی به اسم الله نداره. اصلا این دنبالش نیست، اصلا نمیخوادش. برای همین وقتی بلوغ نداشته باشه نماز 4 رکعتیش که میشه 2 رکعت خیلی خوشحاله. ما رمضون که میاد ناراحت و عصبانی، ما رمضون که میره خیلی خوشحاله، چون احساس نیاز نداره به اینو به عنوان فقط صرفا یه تکلیف داره انجامش میده، نه به عنوان یه تشرف و یه لذت. اینو اصلا دوست نداره، اصلا دوست نداره. حجاب هم اگه رعایت بکنه، مثل خیلی از کسایی که ما میبینیم حجاب رعایت میکنه ولی حسرت بی حجابا رو میخوره. این پا میشه میره کیش یه جور دیگه میشه، میره دبی یه جور دیگه است، میره ترکیه یه جور دیگه است. چون اون بخشی که باید اینو به عنوان خوراک دریافت کنه بالغ نیست، الان فقط الزاما داره اینو قبول کرده. پس شهادت خیلی مهمه. اگر انسان رسید به این که به بلوغ رسید که فهمید آدمه، خودش میگه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا، من شهادت میدم دلبری، اله یعنی دلبر، حضرت فرمود اله یعنی آنچه که تو رو شیدای خودش میکنه، عاشق خودش میکنه، نمیتونی دوستش نداشته باشی. شما یه دختر رو بهش بگو پسر رو دوست نداشته باش، جنس پسر جنس مذکر، یا پسر بگو جنس مؤنث رو دوست نداشته باش، نمیتونه دوست نداشته باشه. به یه آدم عاقل بگو دانشگاه رو دوست نداشته باش، علم رو دوست نداشته باش، نمیتونی جلوشو بگیری. اون عاشق علم، عاشق دانشگاه، چون بلوغ پیدا کرده. بلوغ که اومد عشقم میاد، هر کاریش کنی میخواد بره دانشگاه، اون رشته رو علاقه داره، حاضره براش خیلی سختی بکشه، فقر بکشه، ولی اون رشته رو تحصیل بکنه، چون بلوغ پیدا کرده، عاشق معشوقش رو میخواد. نمیتونی جلوشو بگیری، تو اصلا نمیتونی جلوشو بگیری. به محض اینکه انسان بالغ شد، به محض انسان رو دستم نگاه کنید، انسان یعنی بخش فوق عقلی، به محض اینکه بالغ شد دنبال الله، دیگه هم شما نمیتونی جلوشو بگیری، هیچ کاریش نمیتونی بکن، چون رسیده، معشوقش رو میخواد. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له. اله
یعنی معشوق. پس گزاره لا اله الا الله یه گزاره اسلامی نیست. اینو دقت کنید. گزاره لا اله الا الله یه گزاره انسانیه، انتولوژیکه، یه گزاره خارجیه. یه گزاره مثل آب در 100 درجه به جوش می آید. هرگاه ما آبی داشته باشیم و حرارتی به او بدهیم، این آب در 100 درجه چه؟ به جوش میاد هر جای عالم که باشه. هر جا ما انسانی داشته باشیم که به بلوغ برسه، این عاشق اللهه، میگه لا اله الا الله. لذا اونجایی که عشق نیست یعنی بلوغ متناسب با اون عشق نیست، طلب متناسب با اون عشق وجود نداره. ها تو برو به یکی جوونی که هنوز بلوغ نداره برو بگو که برو نماز بخون، برو ذکر بگو، تو یک تکلیفی میذاری گردنش، میبینی که خوشش هم نمیاد، آرامش هم الا به ذکر الله تطمئن القلوب، آرامش نمیگیره. میگه خب کو من الله نماز میخونم، اینا بابام اینا نماز میخونه، آدم عصبی و پرخاشگره، 40 ساله بابام نماز میخونه، این نماز من چیو بخونم؟ من بشم مثل بابام؟ مادرم داره نماز میخونه، برم بشم مثل مامانم بشم؟ خب که اون مامانت هم خانم نماز خونده، آقا نماز خونده. ما بیشتر تو تربیت‌های مذهبیمون متاسفانه در کشور خانم و آقای مسلمان تربیت میکنیم. یعنی دستمو نگاه کنید، آموزش‌های دین به جای که بیاد بره رو این بخش سوار شه، رو کدوم بخش سوار میشه؟ رو بخش خانم و آقا. خانم و آقای مسلمان تربیت میکنیم. خانم و آقای مسلمان فرقش این است، اگه 4 رکعتی بشه 2 رکعت، چون قضا مال این نیست دوست نداره میذاردش کنار. اما رمضان بدش میاد، ما رمضان میره خیلی خوشحاله، اصلا با دین نمیتونه کنار بیاد، اکراه داره، ولی تا آخر عمر ممکن رعایتش بکنه، ولی واقعا عاشقانه نیست. واقعا عاشقانه نیست، چون نمیشناسه خودشو. وقتی خودشو شناخت به عنوان یک انسان، عاشق میشه خود به خود. ما به جای اینکه بیایم سر بچه هامون، جوونامون، مخاطبینمون رو هی بهشون بگیم آقا تو باید قرآن بخونی، حفظ قرآن کن، نماز بخون، حجاب داشته باش، این کارو کن، اون کارو کن، هی بخوایم به جای که این کارو بکنیم، یه کار باید میکردیم که نکردیم. برای همین این حادثه پیش میاد که الان آقای دکترم فرمودن، رهبری فرمودن که آقا این با یه انگیزه اسلامی خوب وارد دانشگاه میشه ولی همه رو از دست میده. چرا؟ چون اون چیزایی که یاد گرفته رو یاد گرفته، منطبق با خودش نمیدونه. ولی ما تو اروپا و آمریکا یه عالم دختر پسر داریم که هیچ کدوم از این اتفاقاتی که بعد دختر پسر ما تو دانشگاه اتفاق میفته براشون اتفاق نمیفته. من انقدر تو این سفر رو دیدم، یه عالم شاگرد دارم از اینا. دختر آمریکایی میگفت ما تو آمریکا وقتی فهمیدیم باید حجاب داشته باشیم، با حجابمون پوز میدیم به مردم، پوز میدیم، یه افتخاره برا ما، یه لذت برا ما، و به خاطر اون هیچ وقت خجالت نمیکشیم جلو همه. یه هنرپیشه بود همین چند وقت پیش، اگه سوال کردن خب شما چجوریه که الان تو آمریکا تو این وضعیت ناراحت نمیشی مردم چی میگن؟ ببین الان مثلا عکسای اونجوری تو فیلمای اونجوری تو میذارن تو صفحات مجازی فلان. یه کلمه گفت اگه همه اینو بفهمن خیلی خوبه. یه جمله گفت این زن، گفت مهم نیست که حالا اینا چی کار میکنن، مهم این است که انسان میخواد کیو راضی نگه داره، خدا رو یا مردم رو. همین. ما الان علت که خیلی این چیزا رو میذارن کنار، تو جو رعایت نمیکنن، تو جمع رعایت نمیکنن، میگه رومون نمیشه اینجا، برای این هستش که میخوان مردم رو راضی نگه دارن. دیگران چی میگن؟ نکنه بد بشه اینجا. ولی وقتی که یک کسی عاشقه اصلا محل هیچ کس نمیذاره. وقتی عاشقه 1000 نفرم باشه دوست داره معشوقش خلوت کنه، ولی جلو مردم هم باشه دستش تو دست معشوقش، بغلش میکنه، میبوسدش، اصلا هم نه حیا داره نه رعایت میکنه، کسی خوشش میاد و خوشش نمیاد. من اما این خوشمون میاد، ما هم هستیم، ما هم لذتمون رو میبریم. تو گرانادا ما یه دختر داشتیم، یه دختر تو اسپانیا، تو شهر همه یه دختر حجاب داشت، همه شهر اینو فوش میدادن و این خیلی شاد، شنگول، آروم، افتخارش این بود، چون میدونست داره چی کار میکنه. ولی وقتی که ما
حجاب رو میدیم به بخش زنانه بدون که بخش فوق عقلی فعال شده باشه، اصلا فهمیده باشه اصلا این به خاطر بخش انسانیش نیاز داره به این حجاب، نمیفهمدش، میگه یه دین ما زور میگه، دین ما محدودیت میاره، دین ما اینه ولش میکنه. به خاطر اینکه مجبور حجابم ول کنه چون دوست داره ول کنه، خیلی چیزا دیگه ول میکنه، خیلی حیاهای دیگه و خیلی بایدها و نبایدها دیگه هم رعایت نمیکنه. چون درکی ازش نداره. ولی اگه فهمید، این صحنه برای من هزاران بار اتفاق افتاده که در خارج از کشور، چون این دوره ها رو ما اونجاها هم داریم، افراد وقتی با خودشون آشنا میشن، ما حرفی هم راجع به حجاب خدا وکیلی نمیزنیم بریم بگیم شما حجاب داشته باشید، ولی وقتی کسی خودش میفهمه انسانه، به طور طبیعی میگه من اینو نیاز دارم، من اینو میخوامش. بخش انسانیم اجازه نمیده که من اینجوری بگردم. یه حرمتی، یه رابطه بین من و الله هست که اون رابطه و حرمته اقتضا میکنه من اینجوری لباس بپوشم. یا نماز دیگه زوری نیست، یا روزه یا خمس با لذت این کار رو انجام میده، یا جهاد یا هر چیز دیگری. پس تا انسان بالغ نشه عاشق نمیشه. گزاره لا اله الا الله رو بچگی به ما میگن بگید این دروغو، یعنی حقیقت واقعی، دروغ که نیست، بیرون درسته ولی در مورد من نیست. میگه بگو تا تلقین کنی به خودت یواش یواش راست بشه. بگو من معشوقی جز الله ندارم، بگو من کمالی بالاتر از بی نهایت لایقم نیست، اینو بگو، هی تکرار کن. وقتی گفتی قیمتت میاد دستت که من کمتر از الله نه، کمتر از الله نه، لا اله الا، من دلبری معشوقی غیر از بی نهایت ندارم. پس این که پیامبر فرمود ما قال نبی و ما قلت مثل لا اله الا الله، نه هیچ پیغمبری و نه خود من حرفی بالاتر از این برای بشریت نیاوردیم. سنگ زیربنای خلقت انسان عشق بین دو نفره، خدا و انسان. پس وقتی میگه هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اون کسی است که همه زمین رو، نه فقط زمین رو، همه آسمان ها رو، سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، هر چی که تو آسمان ها هستن برای شما تسخیر کرده. این شما کدوم یک از منای ماست؟ چون خدا همه اینا رو داشت، اینا رو داره. سخر لکم برای یه رابطه عاشقانه است بین انسان و خدا. ماجرای خلقت انسان و جهان ماجرای یک عشق دو نفره است بین انسان و معشوقش. پس وقتی میگه همه چی رو آفریدم برای تو، سوال اینه، شما الان میرید بیرون میبینید که بیرون یه عالم گل، گیاه، میوه، دریا، موجودات دریایی بی‌نظیر. چون عجایب دریایی بیشتر از عجایب زمینی هستن. هم وسعتش، ما 3/4 زمینمون آبه، موجوداتش هم خیلی، افراد و اعضا و جوامعی که تو زیر دریا هستن از افراد و جوامعی که و فرهنگ هایی که روی زمینه خیلی بیشتره. یا من در جوشن کبیر هممون میخونیم یا من فی البحار عجائب، عجایبش خدا تو اونجا قرار داده. اون همه شگفتی که خدا رو زمین و آسمون قرار داده برای یک رابطه است، یه رابطه عاشقانه بین انسان و خدا. خلقت الاشیاء لاجلک، حدیث قدسی خدا فرمود و خلقتک لاجلی، همه تو رو آفریدم برای خودم، همه چیز برای توه اما تو برای منی. یعنی رابطه عاشقانه. و انسان اگر عاشق نشه و به لا اله الا الله نرسیده، اصلا بلوغ انسانی و باطن انسانی نداره. در حد فرشته هاست یا حیوانات یا گیاهان یا جمادات، که حالا بعد مستنداتش هم ذکر میکنم خدمت عزیزان. خب اصل لا اله الا الله، ما برای این آفریده شد. لذا فرمود افضل العباده ذکر لا اله الا الله. پیامبر فرمود بالاترین عبادت یه آدم موقعی است که خودش میگه و یادش میاد که
معشوق و دلبری جز خدا نداره. این حقیقت انسانه. خب در این رابطه بریم سراغ کسی که این ساختار ریاضی رو خلق کرده، این معجزه رو ایجاد کرده. او وقتی که به نوبت انسان میشه چند تا گزاره تخصصی در مورد انسان میده. یک، سوال این عشق قراره چی کار بکنه؟ ببین وقتی میگم من عشق جمادی دارم یعنی پولو میخوام برای خودم، یعنی بیا تو حساب خودم، این خونه مال منشه. وقتی میگم عشق گیاهی دارم یعنی این میوه رو بخورم، این غذا رو بخورم، یعنی هیکلم درست بشه، خوشگل شم، خوش‌اندام بشم، قهرمان ورزشی بشم، همش با خودم. این کمال گیاهی تو من به وجود بیاد. وقتی میگم کمال حیوانی یعنی میگم به این جنس مخالف علاقه دارم، یعنی او بشه همسر من، نمیدونم پدر من، دختر من، داماد من، عروس من، میخوام رئیس جمهور شم، میخوام وزیر شم، میخوام نمیدونم این کمال رو میخوام من داشته باشم. وقتی کمال علمی هست، کمال فرشته‌ای هست، یعنی چی؟ شما که عاشق علم شدید، شما دانشمندان عزیز، یعنی میخواید اون رشته مال شما باشه. در واقع اون تخصص با وجود شما یکی میشه. شما اون تخصص رو الان دارید. سوال شما با به دست آوردن این تخصصات چیزی به وزنتون، قدتون اضافه شد یا نه؟ به هیکلتون؟ نه. پس اون دانشی که الان شما دارید مادی که نیست، یه حقیقت غیر مادی بهش میگن حقیقت عقلی، ولی بی نهایت هم قیمت داره و همراه شماست. کجای شماست؟ با شما یکیه، با ذات شما، با روح شما یکیه. اتحاد برقرار کرده. تو ما تخصصی میگیم اتحاد علم و عالم و معلوم، یکی میشید. کجاتون هست نیست، شما یه اتحاد پیدا کردید با اون کمال. اون کمال شما، ذات شما شده اون کمال. اون کمال دیگه بخشی از ذات شماست. پس وقتی میگم من میخوام عاشق خدا هستم، لا اله الا الله، قرار ما چه اتفاقی بین ما و خدا بیفته؟ قرار بین ما و الله چه اتفاقی بیفته؟ من الان عاشقشم، خب قرار چی بشه؟ همین داستانه. عین ازدواج، عین کسب علم، من میخوام یک وحدت، یگانگی با الله پیدا کنم. من میخوام کمالات بی نهایت بخشی از وجود من بشه. همون که شما خواهید علم بخشی از وجود شما بشه، یا اون خانم مال شما باشه، یا بچه من باشه، همسر من باشه، پدر من باشه، مادر من باشه، عشقای زمینی، یا مال من باشه، این غذا رو من بخورم، این لذات گیاهی رو من ببرم، هیکل من درست بشه. پس وقتی شما میگید میخوام عشق به خدا، لا اله الا الله، سوال درش وجود داره. ببینید یه بار من بگم، شما سوالشو درارید. لا اله الا الله، معشوقی نیست مگر کمال بی نهایت. سوالش کجاست؟ سوالش اینجاست، برای کی معشوقی غیر از بی نهایت وجود نداره؟ شما الان به خیلی از جوونا بگید معشوقی نیست جز الله، میگه بابا من عاشق فلان خانم هستم. راست میگه یا دروغ میگه؟ بله؟ راست میگه. چون وقتی میگه من عاشق فلان خانم هستم، با کدوم منش داره حرف میزنه؟ من حیوانیش. میگه نه من عاشق اینم مثلا بشم پزشک، مهندس، عالم. راست میگه یا دروغ؟ راست میگه. ولی با کدوم منش داره حرف میزنه؟ من فرشته ایشو داره میگه. من عاشقم تاجر شم، بیزینسمن شم، نمیدونم این بشم. راست میگه. وقتی میگه خدا معشوقته، میگه من اصلا نمیفهمم میگه خدا معشوقم یعنی چی، این هنوز بالغ نشده. این هنوز بلوغ انسانی نداره. برای همین پیامبر فرمود روز قیامت امت من به صورت 10 حیوان و موجودات دیگه محشور میشن. بعضی از اعضای امت من، روباه، گرگ، خوک، اینا وارد میشن اونجا. گفتم اون روباها کیان؟ اونایی که حقه بازن، سر مردم کلا میزنن. خوکا کیان؟ اونایی که بی حیا ان، بی غیرتن. اما گرگا کیان؟ اونایی که عصبی ان، پرخاشگرن، درنده هستن. میمونا کیا هستن؟ اونایی که
لجبازن، عناد دارن، زیر بار نمیرن، مقاومت و پوست کلفتی دارن در مقابل حقایق و چیزای دیگه، بعضی هم ترکیبی، همش هستن. یه عده مخصوصی، یه عده خاصی استثناءً انسان مشهور میشن با باطن انسانی. برای همین اساساً در خلقت انسان استثناست. اینو دقت کنید خواهش میکنم. انسان استثناء هست، یعنی اونی که باطن انسانی داره و عاشق الله میشه استثناست. لذا خداوند وقتی میخواد انسانها رو تو قرآن تعریف کنه چند جور تعریف میکنه. میگه بعضی از انسانها قیمتشون جمادیه. سوره بقره آیه 74 مرقوم بفرمایید. ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فهی کالحجاره. دلهای شما سخت شد بعد از اون ماجرا شد مثل سنگ. قلب انسان یعنی اونجا که منشأ عشقه، قیمت هر انسانه. فرمود قلبهای شما سخت شد مثل سنگ. پس این یه درجه. بعد فرمود او اشد قسوة، از سنگ هم شما پایین تر هستید. چرا؟ خدا بحث ریاضی میکنه. میگه سنگا 3 کمال دارن، 3 کمال دارن که تو بعضی از انسان ها نیستش. ان من الحجارة لما یتفجر منه الانهار. سنگ ها با اون همه سختیشون در مقابل آب از خودشون نرمش نشون میدن، نهر جاری میشه از تو دل سنگ ها. و ان منها لما یتفجر فیخرج منه الماء. میشکافن، خیلی سختیشون زیاده اما بالاخره اجازه میدن آب توش خارج بشه. الان شمال هستید خیلی قشنگ میتونید نبید. و ان منها لما یحبط من خشیت الله. بعضی از سنگ ها از ترس خدا خرد میشن، شکسته میشن. یعنی خشیت فرع بر معرفته. میگه این جماد معرفت داره. حالا بعدا توضیح میدم چطور میشه یه شی معرفت داشته باشه، خدا ترس بشه. شیء بفهمه و خدا ترس بشه. خب میگه بعضی از سنگا وقتی اسم خدا رو میشنون فرو میریزن. شما قلباتون وقتی اسم خدا رو میشنوه هیچ تأثیری نمیپذیره. خدا رحمت رو مرحوم فردرسکیو از عرفای قرن 7. ایشون میرن هندوستان. در هندوستان حالا که هند رفتن میبینن اونجا معابد فوق‌العاده زیبایی داره. گاهی وقتی یه معبد شما میخواید ببینید باید چند ساعت تو صف وایسی تا اجازه بدن بری ببینی. اونم با تشریفات خاصی اجازه میدن بری بازدید کنی. ایشونو میبرن تو اون معبد. وقتی تو اون معبد میره خیلی تحت تاثیر اون شکوه معبد قرار میگیره. میگه چه معبد زیبا و با شکوهیه. اونا بهش میگن که آره اینا مثل مسجدای شما نیست، فکستنی و شکسته و در و داغون. اینجا خیلی معابد ما با شکوه و شیک و مجلله. مرحوم فردرسی میگه اشتباه نکنید، مسجدای ما مثل معبدای شما نیست. مسجدای ما چون دائم اسم خدا توش میاد نمیتونه مقاومت کنه. مساجد ما بعد از یه مدت خرد میشن، شکسته میشن، زمینشون، فرششون، دیوارشون، سقفشون همه مقاومت ندارن، از بین میرن. میگه چه حرفیه میزنی؟ تو اگه میتونی بیا برو تو معبد ما اسم خدا رو ببین مثلا تکون میخوره. ای راست میگی. خب مرحوم فردرسی میتونست بگه خب معابد به مرور زمان مساجد اینجوری میشن، ولی قبول میکنه. عارف اینجوریه ها. میگه باشه میام. یه جمعه قرار میذارم مرحوم میر فردرسی میاد توی معبد. خدا رحمت رو مرحوم مولا احمد نراقی رو داستانش رو خیلی زیبا در تقدیس آورده. میفهمد وقتی که ایشون تکبیر اولو گفت معبد شروع کرد به لرزیدن. تکبیر دومو گفت این سنگا و در و دیوار معبد شروع کرد به ریختن. میگه همه فرار کردن. میگه معبد تکبیر سوم خودش هم فرار کرد. این تا الله اکبر دیگه سقف اومد پایین خودش هم در رفت. این اثر اسم خداست روی جماد. به علی علیه السلام گفتن چرا تو جنگ صفین یاران معاویه شمشیر نخورده، تیر نخورده، نیزه نخورده کشته شدن؟ فرمود با تکبیر من مردن. من خدا رو شاهد میگیرم اگر لعنت خدا بر من اگر مبالغه کنم، ما تو زمان جنگ بارها این اتفاق برامون افتاد.
تکبیر گفتیم چون کار من اینجوری بود، من چون تخریبچی بودم و اطلاعات عملی بودم، همیشه نفر اول بودم تو عملیاتایی که شرکت کردم، باید اولین نفر میزدم به خط. خدا رو شاهد همیشه وقتی ما میرسیدیم بارها این صحنه برای ما به وجود اومده بود که عراقی‌ها مرده بودن با فریاد ما قبل از اینکه ما بهشون برسیم و بکشیمشون. بارها این صحنه برای ما اتفاق افتاد. تکبیر میکشت، یا مهدی یا حسین میکشت. این اثره. لذا قرآن میگه بعضی از قرآن 4 دسته تقسیم میکنه، میگه بعضیا جمادی ان، 5 دسته عذر میخوام، بعضیا از جماد پسترن، بعضیا حیوانن، اولئک کل. توهین نمیخواد کنه، یا فکر کنم قرآن توهین. قرآن میگه حد ریاضی این آدم از نظر شرافت و حجم فعالیت‌هاش، آرزوهاش، آرمان‌هاش در این حده. میخواد رئیس جمهور شه، میخواد استاندار شه، میخواد فرماندار شه، میخواد یه کار اجتماعی، فعالیت اجتماعی سیاسی. آدم خوبی هم هست، میخواد مثلا خدمت کنه به هم نوع غیر هم نوع، ثوابم داره، بهشت هم میره، چون حیوانات بهشت هم میرن دیگه. آدم خوبیه. به جایی که بگیم آدم خوبیه، میگه مرد خوبیه، خانم خوبیه. دسته 4 میفرماد بل هم ازل، از حیوانات کمتر هستن، چون حیوانات غیرت ناموسی دارن، حیا دارن. خب یه عده ندارن. حیوانات نماز میخونن، یه عده نمیخونن. حیوانات خدمت به هم نوع و غیر هم نوع دارن، یه عده ندارن. حیوانات تعهد خانوادگی دارن، به خانوادهشون تعهد و مسئولیت خانوادگی سرشون میشه، یه عده ندارن. حیوانات امانت داری دارن، خب یه عده ندارن. من خدا رو شاهد میگیرم اگر جامعه انسانی رو کره زمین به اندازه حیوانات الان زندگی میکردن، الان امام زمان ظهور کرده بود. ما الان مشکل اون است، ما در حد حیوانات نشده. جامعه جهانی در حد کمالات حیوانی نیستش. خب یه دسته دیگه هم داره خدا معرفی میکنه، 5 دسته. این 5 دسته رو تحت یه اسم کلی آورده که الان توضیح میدم. دسته 5 رو میفرماید که شیاطین الانس، این شیطان هستن دیگه. این دیگه از حد بدترین نوع انسانه. شیطان اسم کلیه تو قرآن. به هر موجودی که این بخش، دستمو نگاه کنید، این بخش رو از یاد شما ببره میگن شیطان. هر موجودی که نذاره بفهمه تو انسانی، عقل نیستی، زن نیستی، مرد نیستی، هر موجودی که نذاره تو بفهمی لا اله الا الله و نذاره بفهمه که تو معشوقت خداست، میشه شیطان تو. هر چی که باشه فرق نمیکنه. قرآن میگه بعضی وقتا همسراتون هستن، بعضی وقتا بچه‌هاتون هستن، بعضی وقتا اموالتون هستن، اینا دشمناتون میشن. هر چیزی که نذاره بفهمی تو انسان آفریده شدی میشه شیطان. شیطان عامل غفلته، غیر از ابلیسه. ابلیس که سجده نکرد یه نفره، ولی زیر مجموعش رو که اسم کلی شیطان هم خدا بهش میگه. شیطان یعنی هر چیزی که نمیذاره تو با عشق خدا باشی، هر چیزی که نمیذاره از خدا لذت ببری، هر چیزی که مانع میشه که تو با غیب ارتباط بگیری و آرامش داشته باشی، هر چیزی که نمیذاره تو آروم باشی، هر چیزی که میخواد باشه شیطانه. هر چیزی که نمیذاره تو شاد باشی، هر چیزی که نمیذاره تو مهربون باشی شیطانه. شیاطین الانس. پس هر وقت ما حالمون بده یعنی شیطان زده شدیم، یادتون نره. یه شیطان داره ما رو اذیت میکنه، حالا یا انسی، قرآن میگه شیاطین الانس، یا جنی، من الجنت و الناس. یا جن داره اذیتمون میکنه یا یه انسان داره اذیتمون میکنه. بالاخره ما داریم اذیت میشیم که شاد نیستیم، آروم نیستیم، مهربون نیستیم. هر وقت حالمون بده یعنی یه جایی باج دادیم به شیطان، یه جا کار خرابی کردیم، شیطان داره ما رو خراب میکنه. یا شیطان جنی یا شیطان انسی. این فراموشمون نشه. هر جا عصبانی، هر جا ناآرامی، هر جا کینه داری، هر جا گذشته یادت میاد، هر جا توقع نسبت به کسی پیدا میکنی، خدا رحمت کنه میرزا میگه توقع زشته، بده حتی از خدا. هر وقت که تو دلت اینا ایجاد میشه یعنی شیطان زده شدی. این 5 تا رو قرآن تحت یک اسم میاره. اون اسم چیه؟ کسی میگه؟
این 5 تا رو قرآن تحت عنوان غیر طبیعی طراحی کرده. میگه انسان ها 2 جورن، طبیعی و غیر طبیعی. طبیعی رو میگه اسم گذاشته، برای غیر طبیعی رو بهش میگه فاسق. فسقه لفظ عربیه یعنی غیر طبیعی. فاسق یعنی غیر طبیعی. مثلا شما یه گربه بره مثلا کاغذ بخوره، بره چیپس بخوره، مثلا یه پلنگ مثلا بره سبزی بخوره، طبیعی نیست. مثل حالتهای زکام، حالتهای بارداری، حالتهایی که انسان انحراف مزاج پیدا میکنه، بوی غذا بدش میاد، از بوی عطر بدش میاد، این حالت رو میگن فسق. فسق یعنی خروج از حد طبیعی. خدا انسانها رو 2 جور معنا میکنه، طبیعی و غیر طبیعی. طبیعی ها کیا هستن؟ اونا که عاشق خدا هستن. غیر طبیعی ها کیان؟ اونا که عاشق بی نهایت نیستن. چرا؟ میگه خب تو بی نهایت طلبی دیگه، باید بی نهایت رو بخوای، نمیخوای. مثل پسری الان میگه زن نمیخوام، بالغ شده، مادرش میگه ازدواج کن، میگه من زن دوست ندارم. دختر الان شده 25 سالش، مادر میگه خب اون خواستگار رو قبول کن، میگه اصلا پسر بدم میاد، میگه غیر طبیعیه. به بچه‌ت میگه برو درس بخون، دانشگاه، دکتری، مهندسی، میگه از درس بدم میاد، متنفرم. خب طبیعی نیست این آدم. بهش میگن فسقه، غیر طبیعی. قرآن میفهمد انسان ها 2 جورن، مؤمن، فاسق. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. هیچ وقت مؤمن و فاسق با هم یکی نیستن. حالا وقتی میاد سراغ مؤمن، مؤمن رو طراحی ریاضی میکنه، یعنی ساختار بهش میده تو بفهمی مؤمن یعنی کی. میفهمد والعصر ان الانسان، بگید لفی خسر. خسر یعنی از دست دادن اصل سرمایه، سرمایه انسانی ها، سرمایه جاودانه. میگه بدون استثناء همه آدما، همه انسان ها دارن خسران میدن، بدون استثناء نیست. استثناء الا الذین، الا اونا که ادبیات خوندن میدونن الا للاستثناء. مگر یعنی چی؟ الا یعنی چی؟ یعنی استثناء داره. خب همه آدما دارن اصل سرمایه‌شون رو از دست میدن، ضرر نمیکنن. میگه خسران دارن. خسران با ضرر فرق داره. ضرر یعنی که تو مثلا می‌خواستی سرمایه اقتصادی گذاشتی، مثلا می‌خواستی انتظار داشتی 1 میلیارد سود ببری، 300 میلیون سود بردی، 700 میلیون از دست رفته، میگه ضرر کرده. ولی خسران اینجوری نیست. خسران اصل سرمایه است. مثل مثلا تو این تابستون یه کسی یه وانت یخ آورده بفروشه، هیچ هم یخ ازش نخریده، یخاش هم آب شده، همش آب شد رفت، پولش رفته، سرمایه رفته. قرآن میگه والعصر ان الانسان لفی خسر، تمام سرمایه رو از دست میده. استثناء الا الذین، بگید آمنو. آمنو به کی؟ به خودشون. اول خودشون ایمان بیارن به خودشون، بفهمن انسانن، و بعد از طریق ایمان به خودش بفهمه اله لازم داره، معشوق لازم داره، الله لازم داره. الا الذین آمنو و چی؟ عمل صالح. عمل صالح یعنی چی؟ یعنی عملی که صلاحیت داره منو به الله برسونه، منو به هدف خلق. عملی که صلاحیت داره منو به معشوقم برسونه. الا الذین آمنو و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق. لال نباشه، ترسو نباشه، بزدل نباشه، نون به نرخ روز نباشه. آدمی باشه که حق رو بشناسه و برای بقیه حق رو تعریف بکنه، حق گو باشه، طرفدار حق باشه، توصیه به حق کنه، بقیه رو واقعا حق رو بیان بکنه. و تواصوا بالصبر، به بقیه انرژی بده، قدرت بده، صبر بده، بقیه توصیه کنه بقیه رو به صبر، بتونه وجودش یه جوری باشه که انرژی بده به بقیه، صبر بده به بقیه، بقیه رو مقاوم بکنه. حالا وقتی که میایم تو قرآن یه جا اینو دیگه خیلی خیلی شفافش میکنه خدا، خیلی شفافش میکنه. شفاف یعنی چی؟ یعنی یه آینه میده دستت، میگه تو این آینه هر وقت نگاه کنی میفهمی باطن خودت چه شکلیه، یا فاسقی یا مؤمنی، کدوم درجت هم در میاد. اصلا لازم نیست کسی بهت بگه. یه موقعی با چند تا این رفقا زمان جنگ رفته بودیم خدمت یکی از اولیای خدا که این رفیقامون یه ذره تقصیر میکرد. آخر جلسه گفتش که من میخوام بمونم اینجا. گفتم برای چی؟ گفت من میخوام بگم این حاج آقا به من بگه که من باطنم چه شکلیه.
گفتم بابا بریم بابا بریم وایساد. گفت نه من میخوام وایساد. آخر وایساد و ما رفتیم بیرون و بعد 5 دقیقه بعد این اومد بیرون خیلی لب و لوچه آویزون و نه. گفتم چی گفت؟ گفت الاغی. اصلا ما نیازی نداریم یک کسی پیدا شه به ما بگه تو گوسفندی، الاغی، گاوی، چی هستی. اولیا خدای موقع میبینن این چیزای دیگه. نه این آیه قشنگ به شما میگه شما الان واقعا خداوکیلی تو از صبح تا حالا چند بار تو آینه نگاه کردید؟ ما برای چی تو آینه نگاه میکنیم؟ آینه جزء واجبات زندگی ماست و مجهول هم هست، یعنی خیلی قریب و مجهول هم هست، خیلی ارزش داره. ما تو نگاه میکنیم توش دیگه، خودمون رو دائما با یه استانداردی خودمون رو همیشه میسن که الان من میتونم برم بیرون خونه، میتونم درو باز کنم طرف بیاد منو ببینه یا نه. ها آینه خیلی مهمه. یه آینه خدا گذاشته که شما همیشه بفهمید الان میخوای نماز بخونی با آدم داره میره رو سجاده یا یه کسی دیگه داره میره رو سجاده. اومد خدمت امام سجاد علیه السلام گفت آقا امسال چقدر حاجی زیاده، ما اکثر الحجیج، چقدر حاجی زیاده. حضرت فرمود از اینجا نگاه کن ببینم. نگاه کرد گفت عوض کرد جملهشو، گفت ما اکثر زجیج، چقدر سرصدا زیاده، و اقل الحجیج، چقدر حاجی کمه. چون حاجی شرایط انسانی داره حج رفتن دیگه. توضیح میدم. قرآن یه آیه آورده میگه هر وقت تو این آیه شما همیشه میتونید خودتون و دیگران رو بسنجید، هم خودتون میتونی بسنجی هم دیگران رو. برده رو کجا؟ برده روی همون حقیقت انسانی. چون حقیقت یک انسان از نظر خدا قلب انسانه، نه مغزه انسان، دل انسانه. دل تمام حقیقت یک انسانه. قرآن میفرماید معشوقت، دستمو نگاه کنید، معشوقت هر کس باشه قیمتت هم همونه، مقصدت هم همونه، قیامت هم با همون مشهور میشه. قیمت هر انسانی محبوب و معشوق اوست. لذا 8 تا معشوق قرآن میاره. بسم الله الرحمن الرحیم، سوره توبه آیه 24 مرقوم بفرمایید. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارة تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من الله و رسوله و جهاد فی سبیله فتربصوا حتی یأتی الله بامره والله لا یهدی القوم الفاسقین. این کلمه فسق رو میاره. بگو اگه باباهاتون که خب مامانا رو هم داره و پسراتون که دختراتون هم داره و داداشاتون برادراتون که خواهراتون هم داره و همسراتون و عشیرتون. عشیره چیه؟ عشیره یعنی چی؟ عشیره یعنی فرهنگی که در مقابل خداست. میگه آقا مثلا مهریه باید کم باشه. خدا رسول میگن مهریه باید کم باشه. میگه ما تهرونی ها اصلا رسممون نیست، ما شمالی ها اینجوری، ما لورا اینجوری، ما ترکا رسم، ما افغانی ها رسممون اینجوری، ما عربا این قبیله گرایی، قوم گرایی، ناسیونالیسم. نه غزه نه لبنان جانم فدای ایران. ناسیونالیسم کلا میشه عشیره گرایی. هر چیزی که جلوی خداست، جلوی رسیدن تو به معشوق تو رو بگیره، عشیره گراییه. میگه ما ایرانی هستیم. خب ایرانی باش. ایرانیت بخش زمینی توه، بخش حیوانی توه. تو انسانی، از جنس اصلا ما ایرانی، ما جنس ایرانی که نداریم که. هممون از یه جا اومدیم. این مستند بروسلی نشون میداد چون تو بروسلی خب رفت آمریکا دیگه، چینی بود و رفت اونجا و بعد اونجا بزرگ شد و رشد کرد. خبرنگار بهش میگه که مجری برنامه تو آمریکایی میدونی خودتو یا چینی؟ گفت من خودمو انسان فقط میدونم. چینی، آمریکایی، نمیدونم کجایی، اینا بخشای ما نیستش، ولی ما هممون انسانیم. من خودم انسان میدونم، مرز نداره انسانیت. عشیره گرایی. بعدش چی؟ اموالی که جمع کردید و شغل و تجارتتون که میترسید کساد بشه و تجارتون تخشون کسادها، خیلی ترس دارتون میداره که کساد نشه. و مساکن و ترضونها، خونه هایی که خیلی دوستش دارید، راضیتون کرده خونه هاتون. میگه اینا رو دوست داشته باشید، هر چی بیشتر بهتر. اصلا خدا نمیگه این 8 تا دوست نداشته باشید، اینا همه مبارکن. لذا پیامبر میفرماد علامت اینه که بدونی انسان چقدر مؤمنه ببین چقدر عاشق همسرشه. کلما ازداد للعبد ایمانا ازداد حبا للنساء. ببین چقدر عاشق همسرشه، خانواده همسرشه، چقدر عاشق مردمه، چقدر عاشق
مردم جهان، حتی کسایی که هم دینش نیستن، حتی کسایی که دشمن هستن، میگه اونا هم خدا نهی نکرد. قرآن میگه شما نهی نکرده از اینکه اونایی که با شما هم دین نیستن دوستشون نداشته باشید و لطف کنید در حقشون. خدا فقط میگه با اونایی که با شما میجنگن بجنگید، ولی با بقیه که نمیگه دوستشون نداشته باشید. با گیاهان، با حیوانات و حتی با اشیا. شما پیغمبر نکن اشیاء اطرافش محبوبن، برای همین هم انقدر محترمن که همشون اسم دارن. همشون اسم دارن. صندلی پیامبر اسم داره، عصاش اسم داره، الاغش اسم داره، قاطرش، اسبش اسم داره، چون شخصیت داره. همشون ذکر خدا میگن، همشون محترمن. انسان باید با اشیا بتون رابطه خوب برقرار کنه، با گیاهان، با درختها. نمیگه بدن اینا. امام صادق فرمود از ما نیست کسی که جمع مال رو دوست نداشته باشه، ولکن من حلال. لیس منا من لم یحب جمع المال ولکن من حلال. از ما نیست کسی که پولدار شدن رو دوست نداشته باشه، ولکن از حلالش. اینا اشکالی نداره. خدا اصلا نمیگه اینا رو کنار بذاره. هر مکتب مذهبی عرفانی که اومد به شما گفت دنیا رو بذارید کنار، دینی نیستش، اصالت نداره. قرآن میگه شما اینا رو دوست داشته باشید، ولی قرآن یه حرف داره، میگه اگر این 8 معشوق احب محبوبتر هست نزد شما از 3 معشوق انسانی، احب الیکم من الله، کمال مطلق و بی‌نهایت، و رسوله، یعنی اونی که شما رو میرسونه به الله، و اهل بیت، البته چون در آیات مودت اهل بیت هم میاره، و جهاد فی سبیله، تلاش، جهاد در راه خدا. اگر این 3 اون 8 پیش شما محبوب تر از این 3 هستن، منتظر بدبختی و نکبت باشید. والله لا یهدی القوم الفاسقین. خدا غیر طبیعی ها رو دیگه هدایت نمیکنه. فاسق یعنی غیر طبیعی. ببین چقدر تعریف کرده خدا از انسان. خدا میگه تو زمانی طبیعی هستی که عاشق منی. اون موقع عاشق من نیستی، با عشق من آروم نیستی، با من شاد نیستی، طبیعی نیستی، جن زده ای، شیطان زده ای، منحرفی. طبیعی تو اون موقعی است که عاشق منی، عاشق اهل بیتی، حالا چراشو بعدا توضیح میدم فردا انشالله، و عاشق جهادی. اگه این 3 عشق در رأس بقیه عشقات توی انسانی، و اگر این 3 عشق در رأس معشوقات نباشه، دیگه فاسق شدی، منحرف شدی. این تعریفی که خدا داره از انسان حقیقی میکنه. انشاءالله جلسه بعد توضیحات مفصل تری تقدیم میکنم. و الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.